دوستا و قومای گل سلام در روز زمانی از رگو یک قسم جنگ ثقافتی در می چله. این مطلب یک نو جنگ نیه، کونه جنگ است. لیکن امروز از شما شنیدین مگه از او کده که مطلب بعض مردم با خوش قسمتی است که مطلب از دیگه است یاد میگیره، بد قسمتی است که در سر خورده یاد میگیره. خب دیگه اینالی ما وقتی که در دنیای گرد برد که تو خاص طور پر در ملک ما نیز زندگی نم در اینجا که است یک دراز تاریخی ثقافتی جنگ ناکسته داشتن و امروز که است نتیجهشی تقریبا برای پوری دنیا در آشکار میشه. نتیجهش که است در او تر آشکار میشه که این ملک در یک زمان که است مردمایش که است ویژنری بود، یعنی مردمایش که است 50 سال 100 سال پیش از دیگه مردم که است سوچ میکرد و هر کار که میکرد اونا 50 سال و 100 سال سر دیگه مردم که پیش قدم بود. در عنوان مثال بدم، ما شروع کی تازه در این ملک ماده بودم ریزه ریزه دیهاتا که است مرافتی یا فر مثال جای مرافتی تو مکده کی آبادی نیه، مطلب کونه هایوی هم است، مطلب تو قدیمی هایوی ار که است تو مثل هایوی ای که مودا اونج داره، مطلب یک طرفی طرف گاڑی موره، مطلب دو گاڑی در یک وقت رفته میتونه. لیکن پالوی زو هایوی مو که است میگنی فول نو هایوی که گفته خدا نزنا که است که ده نا کجا آباد که است موره، یعنی مثلا که است از او تر جای تیر میشه که آبادی تقریبا نیه، بعض جای که است بسیار بسیار ریزه ریزه آبادی است. بس ما ایران میشدم که قص کلان کلان هایوی ار که است نینا چر از منی جنگلات تیر نزمنی کوات تیر نزمنی ریزه ریزه دیهاتا که است تیر کده. دیگه اور که است یک از رفیقایم که است اور مرسم جاو کد که اینا که است بعد از جنگ جهانی دوم که است اونا که است ایر سوچ کد خو اگر مو صبح که است بخایی که است ده گو کلان جنگ که مو بوری دیگه مو که است باید چیز که است ضرر دیر در یک چرک ملک کلان است مو ضرر داره که آدم و سامان فول ده تیزترین چیزا که است زک جای دیگه جای ملک که است دیگه بوری و دیگه اون است که اگر ایرپورتا که است زده شد جزا که است دبل هایویا که است تاشن. مطلب ما خالی در عنوان یک مثال که است شما میدم و دوم که است شما وش کردن که مطلب آدم دبل اسپیس که است رای کردن و موتر که است هیومن جینوم مطلب پورا جینومیکس انسان ها که است پوری شرکت است جور کردن، مطلب دیکود کی کردن، مطلب یو چیزا بود که دیگه دنیا و زمان که درو سوچید نمیکرد اینا که است درو که است پیشگاهی پیش از اینکه ضرورت شی باید مثلا یک چیزی که میتونست آینده 50 سال باید 100 سال آینده که است باید مطلب اینا که است میکرد. بس خود شما خبر هستین که برای یونیورسیتی بود یا مطلب ریسرچ انستیتوت که بود یا مثلا دیگه اداره که است یک ملک مطلب فندینگ والا که است اپورتونیتی میکرد تا که مطلب بهترین دماغ از منی پوری دنیا که است کش کرده از این ملک است بیرون. خب لیکن او خو مطلب د سطحی مطلب تر معلوم شد مطلب که است لیکن درون از او که است در مقابل از یک چیز دیگه هم که است بود او که است جنگ ثقافتی بود. اینال مثلا ما تازه که در این ملک آمده بودم مطلب در منی اسکول که است بار بار که است ذکر ازی مشد که مثلا که است تو ایولوشن که است ورسز مطلب که کریشنیست که است مثلا که است این جنگ مابین مذهب و مابین ساینس که است در منی زی ملک که است جاری بود. مذهبیش که است چرا که خود خبر است مردمایش که در بنیادی ساینس چیزا که مکد اونا که است درو خو شما خبر هستین که مطابق زی انجیل که است خدا که است زمین من 6 روز که است جور کرده و او که است نمیتونه از خدا خبر 6000 سال کونه است که چی قصد که است کونه است دیگه که اینجی طوفان نوح آمده باز مطابق ساینس که تو اونم گیج کدام از نکست زمین که 6 سال زمین خود 4.5 بیلیون سال کنه چند هزار سال خود پیش از یه چیز نیه خالی که است 6 تا 12 میلیون سال خالی انسان شده که مطلب ایوالو شده دیگه زو پیش یک گلو جاندارای دیگه بوده که رفته و گبزی فلدینگ یا مطلب سیلابی که پوره دنیا رو میگیره او پوره دنیا میگیره از اول ایونت ها اینچ کلوش یک زمان بوده که پوره دنیا را یخک گرفته دیگه از بعد که است از بعد آو گرفته از اول سلسله که است یک دفعه نشده بارها که است در مدت طول تاریخ زمین که است بار که است تر قصه ها شده. خب هر حال ما مطلب زین چه مرکز تو طرف نمیلم مطلب زین از ما میشه میترمات که یار هی قص یک ملکی که مردم شکسته
مگمو کست منی دنیا تاب استه و منی ساینس منی چیزم کست تاب استه پرنده کست در روی آسمان درو کست تقریبا یک قسم معلومه قلق است خان درو میخوای قدیدی جنگ نس پشت دیگه کست درو مور وش از مرکز کم طرف دید کد بخشش باشه دیگه ما درو میر سوچ میکردم که خو یاره وقتی که یک ملکی که از لحاظ ساینس کست منی پوری دنیا کست یک است در اونجی مردمایش کست چری بیس باید منی مردم باشه مطلب بیس مذهب و ساینس کست چر در منی زی باشه در او زمان ما کست شدت شیره اندازه کست اندازه زده نمیتونستم تا که مطلب گفته خودمون انگلیزی کست فاست فورورد کست د زیروز شما کست د زیروز میگن که این ملک یک ملکی که یک زمان ویژن داشت که مثلا کست 50 یا 100 سال پیش را کست سوچ میکرد یالی کست ریاکشن منه د جایزی که مطلب 50 20 سال آینده سوچ کنه ریاکت منه د او چیزایی که 20 سال کنه کست تیر شده دیگه ای کست برای از مو بسیار پند است از خاطر ازی پند است نال ما در قد مثال کست شمار سمجاونم که مو امیالی درو کست معاشره از مو دو تر چیزا درو ریاکت کنه که او کست 20 سال کنه و او چیزایی که در امروز درو مشه اونار کست اینا درو خبرت نیه یا مطلب اگر خبره درو اندازه زده نمیتونه که اثرات از نه چه خاطر رفت مطلب آینده 20 سال بعد اینا کست ای چیزایی که امروز ما میگم اینا خاط کست ریالایز کنه حوصله کنه ما کست دونچ کست میرسم ما کوشن ویدیو کست مختصر باشه خب ما کست واپس طرفی از چیزا مورم چرکی موبایل د منطقی انجامش برسن که چیکار شد دیگه او چیکار شد که اینا از بس که امو جنگ ثقافتی منیز نکسته زیاد شد منیز نکسته از بس که اخته در مابین از چیزا شد او چیزایی که واقعا کست یک ملک کست جور نه که تو مطلب سر دیگه دنیا 50 100 سال پیش کست باشی تو یک پلین داشته باشی 5 ساله 10 ساله 25 ساله 50 ساله 100 ساله برای ملک و برای چیزی خو کست تو کن که دنیا درو کدام طرف موره مو کست داینده 5 سال چیکار میده 10 سال 25 سال 50 سال دنیا کدام طرف موره 100 سال دنیا کدام طرف موره بریزو کست مو تیار شنی پیش ازی که دیگه تیار شن دیگه اگر توی تر پلین کده که تو رفتی تو کسته دیگه کسته د کارایی که تو منی دیگه مردم کسته ریاکت نه د جایزی که مثلا تو ریاکت نه د انگلیسی لفظ است اونگه پرو اکتیو کسته پیش ازی که مطلب یک چیز شونه تو دوباره زو گالری اکتیوی تو کسته پیشکایی مونی دیگه مردم او زمان خبر میشه که تو آلریدی تیار است دیگه مردم کارایی که تو منی د مقابل زو کسته تو ریاکت مونه اونو تن مردم کسته اونا چیکار میشه که سر دیگه کده پیش موره دیگه ناس بس که منی جنگای ثقافتی از خودون خو قدیدی کس تخته شد زد و زد بازی شد دیگه د زید دوران کس سیاست د منی سکول مات مذهبا کس کوشش نتروی سیاست د منی سکول با دیگه او منی سیاست خو آلریدی چیز هست تو از منی سیاست چیز برو بدر نمیتن لیکن وقتی که تور د سکول وردی وقتی که تور د یونیورسیتی کالج وردی وقتی که تور د منی یونیورسیتی وردی او چی کار میشه اینال مثلا د انگلیسی دو لفظ داره یکم میگه بروک یکم میگه بروکن اینال کس بروک و آدم میگه که مثلا تو غریبی تو پیسه نمیدن تو افورد نمیدن دیگه این ملک بروک نیه پیسه داره پیسه مال مطلب هر چیز که تو بخوای کس جور میتن پیسه داده میتن لیکن چیکار شده وقتی که تو سیاست رو وردی د مابین اسکول و د مابین کالج و مابین یونیورسیتی کس و टीचरार के मतलब तू डिफेंड कर दी डिफेंड मतलब शस्त कि तू पैसा रजमनी از ناکسته کټ کدی از مابین اسکولا از مابین چیزا دیا که پیسر د زو بنیاد تو تقسیم کدی خو یاری کسته مذهبی نقطه نگاه از مر کسته مونه پس ما کسته صرف امو جایر ما خرچه منم که مطلب مذهبی نقطه نگاه از مرمون یا ما او تر ادمای میرم که مذهبی نقطه نگاه از مر کسته چیزم نه جایزی که مطلب ساينسي والا بنیاداش نه یا مطلب ما او تر ادمار میرم یا او تر پروگرامر کس ما پیسه میدم یا او تر اسکولار میدم یا تر چیزار کس ما میدم کیو نه کسته بزو چیکار شد خو سایه تو د میدان سیاست شاید جیت کنی چرکی یک گلوک مردم است مذهب خود خبری طاقت داره که چرکی ایموشنی مردمانه د جذبه مردم کس چه مردم عقیدت داره وقتی که خود خبر که میگه عقیدت کور است باز مردم کس سوچ نه دماغ کس بند مونه یک چیزی که خوش درست پشت زو کس دبل نه پیسه شمون جست جان شمون جست وقت شمون جست حمایت کس مو طرف موره بزین جم کس اون موتر شد چیکار شد که پیسه خواست من ما بین مردم پیش حکومت است مردم شم داره اداره شم کس پیسه داره از لحاظ پیسه کم بود نیست اینجا چیکار میشه که او آدم آمدن که اونا کسته از لحاظ فکری میدان او تر شخصیت آمدن که اونا کسته
ویژنری نیان، سوچ نمیتونن در آینده 5 سال 10 سال 20 سال 50 سال 100 سال، بلکه اونا که است دیگه مردم که او کار کرد مقابل زور ریاکشن. خالی امروز شما اگر حکومتی از این ملک توخ کنین یا سیاست توخ کنین ریاکشنریه دیگه، مطلب زیاتر یک گلو قرار بونه که مثلا که است در مقابل مردم آلریدی کرده، در مقابل از او که است مثلا تمام سیاست های از که است که شما امروز توخ مونه در مقابل امیم روز مثلا که است استودنت هایی که مطلب از دیگه ملک های میمدن ویزه زور که است برش بند کردن یا مطلب خوب کلانترین یونیورسیتی که است شما توخونن که دمانی عدالت است یا پیسای شرکت است بند یا مگه پیسای زیر که است مو بری دوتر جایا که است خرچ منی که مثلا که است او طرفداری از مو است توخ مطلب تمام از کارا که است مثالی چیز است مثال ازی است که اونا که است خلافی از اون مردمای که است اون مردمای خور که است به دستپای نه که اونا که است عقل خور که است استعمال نه فکر خور که است استعمال نه یا چرکی اون مردمای که است اون مردمای که ویژنری است دیگه مزو خاطر نال دینوان ریاکشن تو خنال نسل نام مو که است مایری دوباره کارخانه که است انج مایری مو که است دوباره که است بخای سر دیگه دنیا که در این میدان زور شنی مثال دینوان مثال که است نام سن مو که است منی کامپیوتر کی چیپ است نه که مطلب مور که است مایری د اینچ که است دوباره د کارخانهش که است جوړ منی دیگه نال توخ کو خب پیسه دبرشی مونه کارخانهش تو جور میتنی گفتم که پیسه است کارخانهش تو جور میتنی لیکن نه گربرتون مگه آدمایش از کجا بیاری ایخ مطلب بسیار یک هایلی مطلب که است تعلیم یافته آدم حال اونایی که بسیار که است دمنی هنر که است بسیار مهارت در دما بین او رس کجا کنی او آدمانی چرا که بس خاطر زونی است چرا که او آدما که است قربانی جنگای ثقافتی شدن. خب اینال مطلب این ملک ما گفتم اینال مطلب دوباره کس طرف مثال ازرگی میری که مگه خوشبخت که است از دیگه پند میگیره بدبخت که است بلی سر که است خورده یاد میگیره اینال مو منی معاشره ازرم که مو تو منی اونمی سیچویشن است منی معاشره از مو که است که بای تو کنی که مثلا یک جنگ ثقافتی که است اینج شروع است که مثلا که است کی خوبه که است کی بد است کی ازره است کی ازره نیه چیز ازرگی است چیز ازرگی نی است نه مثلا شما وش کردن دیگه اینچ که است مذهبی طبقه از مو خود غیر مذهبی طبقه از مو که است منیخ که است چسبیده. خب بنیادی مسئله و مسائل از مو کی اصل مسئله است طرف از او که سوچت نمونه وجهش چرا خاطر سوچ نم چرا که سخت است فکر کدوش سخت است ولیش عمل کدو سخت است لیکن جنگای ثقافتی که است سخت نه آسان است و چیزیش که است تو در زبان انگلیسی میگه دوپامین که است دوپامین که است امو تیم که است تو ملام میشه نه ریاکشن که است مردم ترک چکوز طرفداری که تو صحیح میگه مثلا که است سرجی تو صحیح میگه یا آقا صاحب تو صحیح میگه یا فر مثال که است فلانی صاحب که است تو صحیح میگه بازو که است خوش میشه او خدا خبر که است چقدر کټه خدمت د قوم قدم یا ما چقدر کټه خدمت د مذهب قدم تو خینی مطلب دوپامین مثلا تو که است یک ریاکشن مونی که بر پدر زیر نالت که است یا فر مثال که است مور نه بخای بلیزی پابندی شونه یا فر مثال که است مو اینار سیالور جد کردیم فر مثال هر قسم کارایی که تو کی مونی دیگه گو مسئله حل نمونی مثلا که است و این کارا که است آسان است در کس میتونه یک بچه 5 سالم میتونه یک دونه دختر 10 سالم میتونه یک آجه میتونه باکولم میتونه هر کس که است میتونه. پس یک چیز است که تو سوچ نمیخوای غور نمیخوای فکر نمیخوای لیکن اگر تو بخوای مسائل همونطور که ما پیش قچم گفتم مثلا آذر دمنی زوال است حل چیز است مانم گم گب از مر گوش کن باید سولوشن باید ما خوشحال شما کست گوش کن مقصدی گبایز ما کست صرف این نیست که شمور کست کم شور بدم که مثلا کست می گبار شور بدم که یار شما کست غور کن فکر کن خبر چر مردم کست طرف از این نماری چر که سوچ کدو تو باید بریز بور ریسرچ کنی دیگه تو بور بیشنی بخانی بور بیشنی تحقیق کنی خب مثلا تو بگیر خب ما گفتم یار مو وایس زوال از موسی خاطر است که مو تجارت جهانی که است جدا مونده مو نو طرز تجارت درو نو طرز تجارت که موشه مو ناکام بوده که دزو طریقه که است تجارت کنی شما میتن قسم اختلاف کن خب بریزی که مطلب تو اختلاف کنی تو بریزی که وجوهات زوال از را پیدا کنی تو باید بور بخانی تو باید ریسرچ کنی تو باید تحقیق کنی از منی زوال تو شطور بدرشن بریز تو بخانی تحقیق کنی فکر کنی و هر سولوشنی که تو بیری که مثلا که است که
پرکتیکال باشه برای خو بورینگ دیگه، بسیار بورینگ، بسیار سلوه و مردم را کنوینس کدو، مردم قانع کدو، د مردم حتی که دیگه شخصو بیل خالیم پیغام خورسندو خود چیم خو بسیار کلو زمان میخواد، بسیار کلو کار میخواد. مردم آخه به گوش نمونه شما خود چون خبر استن تبدیلی که بسیار سخت کار است، زحمت میخواد. هر چیزی که زحمت بخواد، هر چیزی که خواری بخواد، هر چیزی که بورینگ باشه، هر چیزی که سلو باشه، هر چیزی که امور تیم تو دایرکتلی تو ریوارد شکست ملاونش نه دزی دوری که مو مردمات تمامی کست آموخته که شیر لایک ملاوش نه یا دل ملاوش نه و موتیم کست دل خوشحال کن او ما نقص لایک و نقص چیزش نقص کامنت ده مردمان که تمام چیز ده دنزی چیزا کست دل خوش است، دنزی چیز کست آموخته برین دیگه، برین از مو کست دماغ انسان مو چیز کست میخواد تو ده گفته انگلیسی کست مو بر وقت کست تو یک دوپامین، یک دوز دوپامین میخواد، چیزی که مثلا تو خوب فیل کنی برای یک لحظه ور کست خود مقابل زو سوچ کدو تکلیف ده، فکر کدو تکلیف ده، اورم قد پلین وردو تکلیف ده، حل وردو تکلیف ده، سلو بورینگ تکلیف ده، دلیوریش سخته، قانع کدو مردما کست سخته، مردما گوش نمونه چرا که بورینگ دیگه، بورینگ کس گوش نمونه، جوانا گوش نمونه، جوانا هم گزی که دمو فالتو ده تای کلیز نه کس بیشتر چرا گیم بازی نکنی، چرا در گیم نری، چرا چکر خو نری، چرا گانه گوش نکنی، چرا فیلم تو نکنی، چرا گیم بازی نکنی. خو انواع و اقسام چیز است که تو در مقابل یک چیز تو خوشی میده، یک چیزی که تو در جای خوشی تو کست دخونه نه دیگه تو کی خوش است که مطلب دوباره زوال کست بیشتر سوچ کنه. زوگه دخم ما کست بورم یک بریانی رزده سپوش چی یک پیپسی خورده، یک دکار کده، یک واق کده، یک شیرچای خورده، قش سموسا و پکوړه چر نخری. دنوان مثال میگم مطلب مور کست انجوایبل است. پس دوباره کست طرفی گپ کست مایم بخشش باشه از منی گپ کست برو بدر شدو این ثقافتی جنگا کست مور از منی اصل مسئله مسائل کست دور کست برو بدر نه و این آسان جنگ است. امز خاطر مردما کست این جنگ کست جاری اشتو کست خوش مای خاطر از خوش مای که همو پیج کی نادرن منی سوشل منی میڈیا مردم دوارش گپ زدم شو اونا مطلب د زبان گفته قومایی که از وطن استم مطرح میشه دمانه چیزا که است مطرح شدو مردم بعض مردم برای مطرح شدو خوش ما دیگه صرف که است مردم مطرح گو فلانیم که است یک بیان داد که است. خب به هر حال ما د خلاف از اینیم که مردم بیان نده، مردم باید مردم بیان بده، باید مردم اظهار نظر کنه، باید اظهار خیال کنه. لیکن مقصد گه بزم است که بلی اصل مسائل بلی او چیزایی که واقعا خب نوقت چون باته کده بدم که شمور بگم ثقافتی جنگی که امروز ما شروع کرده مو کست درو که ریاکت منی این 20 سال کست کون است. خود شما خود به نال ما دنوان مثال سوشل میڈیا ریال تقریبا 20 سال کست شده، 20 سال کونش ده دیست هر دختر دیست هر بچه کست سیل فون است، هر کدام کست تو هر چقدر که تو بگی او چادرم که بوبشه که بغیر چادرم باشه ده هر جای ای که وابش هر چقدر سختی کنه منی خانم شد بند کنه کست فوتو میگیره ویدیو کست پست نه آواز ور کست ریکارد کده پست نه بلی سوشل میڈیا قد مردمان کانتکت است مردمار گپ گوش نه تای کله مولا کست گرو یک گنټه کست بیشنه دیگه او تقریبا 7 گنټه دیگر کست او دیگه چیزا خدارو استعمال دیگه چیزا کست کنزیوم نه تو شما کدام شروع شما امروز درو کست ریاکشن که مردما کست درو حجاب و به حجاب را کس درو معاملش میره. ما نمیگم ما طرفدار حجاب هستم، ما طرفدار دیسنسی هستم که مردم میگه یار تو باید کس او تر باشه که مثلا تو لازمی نیست هر کس مطلب جان داره دیگه لازمی نیست که ما مثلا کس قیاخ کس بون نشودم یا فر مثال کس سیناخ کس نشودم یا مثلا کوریخ کس نشودم یا پشت کس نشودم دیگه لازمی نیست. ما نمیگم مطلب میگه یک کالای یک چیزی که مثلا برای انسان یک دیسنت که آدم که استعمال میشه خو هر انسان میشه و این چیز است که یونیورسال است. یعنی هر ملک تو هر جایی که تو بری تمامی امور من هیچ کس کست ده هیچ جایی کس مردم کست خوش نمایی که تو مثلا کست او جای جانت که مثلا که پرایوت است تور کست ده هر پیشر کس نشو بده هیچ کس شاید ده هیچ معاشره کست ارشاد اپروف نکنه. خب لیکن مسئله تر است که برای اتنشن گرفتو دیگه بعض مردم که یگو چیز نداشت خمونه دیگه کارا رمونه ویر شما روگم نمیتونین خاطر از روگ نمیتونین شما د گلیر روکن شما د آدمایی که د آتشخانه خو د کچن خو د بلی چت خو د غول ولی خو شاو روز کجا میگیری د کدام جای کسی تو میگیری سیل فون است دیگه کیمرا ارتم کی چیزا که یک لازم کست ریکارد کرده تا
nisbe sham که مردم پست یا دیگه شما وش کردین که مردم از کجا کجا که چی چیزاری کردن و چی چیزا که مردم که در پست نه خو چیز 20 سال شده امروز که ما در برش یک نه خو این چیز یک چیزی که در امروز میشه و در آینده مو 20 سال ولی از خاطر کردی اون مطلب قصه ای آی است دیگه نه مطلب آرتفیشال اینتلیجنس که شما در که میگه یا هوش مصنوعی که شما در گپ میز خیلی شما تو کن از منی پارسال تا امروز چی قصه در تبدیلی شده ما که استمیالی چند روز پیش که درو مثلا ما خب چت جی پی تی رو یوز نمی‌کردم لیکن تازه چند روز پیش که مثلا ما درو وایس ولایش که درو گفتم مو خب پورا قدستو تریت کانورسیشن نه قدستو فست کلاس که درو گفتگو نه و او دوزو انداز گفتگو نه که او به قدگی فول دستو نزدیکترین است فول دمز دوست است گاز در مطلب تو خالی سوال می‌کردی جواب برایت میورد یا لینا یا لور که کوشش نه که فول پرسنلایز کنه فول دمنیزی که است ایموشن هم که است دمنیش آوردن و ما که است صدری فاوندر شست یا مطلب سی او شست لینکدین را که است ما در چند روز پیش هم که است مورم گوش میکرد او هم که است در اویر میگفت که مثلا که است تو منی چند سال که است مطلب مو که است ای آی که است جای گرلفرندار که است میگیره یعنی مردم تو دیگه یعنی مطلب دخترو کسی دیگه ضرورت نمیشه که دق نمیشه دیگه ضرورت نمیشه که او کسی از پشت بچه بره یا مطلب قد بچه شما خب گوی دوستی بچه دختر میگن و یک چند سال بعد میگه او امکان بچه و دخترو ضرورت نیست قدی دیگه کب ده مثلا او کسی او گرلفرند ای آی والا گرلفرند داره او کسی ای آی والا کسی بوی فرند کسی داره بریخ کسی و او از بست کی چرک او شاو روز 24 کنته و مانده نمیشه و او در گبا میزنه که واقعا گبی دل تسته مطابق دل تو حال خو مطلب بچه و دختر کست خودم خبر منی اختلاف من درن نظریهش اختلاف میشه بعض اوقات یکش منده یکش کست خونجیگره سپسری باز چیزا کست میتونه منی اختلاف کنه لازمی نیست که گب از دل شي بیزنه امور چیزی که تو میخوای مو چیز تو عموم لازم کست تو رو آزو دیگه آدم که تو مطلب دمانی زندگی تو هم سفر تسته و واقعا از دل است تو کسته بوگه خب انسان دیگه شما خودشون خبر هستین لیکن او خو ماشین دیگه او هر تیم که بخ او خبر یک پرزه و یک چیزی تو کسته خبر است دیگه او که از بس که استعمال نه تمام دیتای که گرفته د بنیاد از خود خور چیزا نه هر چیز فول از دل تو کسته گپ میزنه و این خو مطلب صرف ده حال گب ماده صبح کسته خوشمو خبرن که جسمی که درو نار درو برش جورنه اسکینی که درو جورنه باڈی که درو جورنه بالکل مثل جسم انسان وری است خالی تو مطلب همسفر است خو ضعیف میشه کمزور میشه ناجور میشه منده میشه لیکن ماشین خو هیچ کدام از نانم شو خود جور تیار همیشه حشاش بشاش فست کلاس تیار ورم که از دل که تور گب ده دیگه اینال مثلا نمزو خاطر کست اینا درو مسئله است که اینجی درو بیس سرزی است که مو آینده نسل انسان معدوم نشنه از خاطر از این نسل انسان معدوم نشنه که مطلب این قدر مطلب ناکست روباتایی که باید او قدر کست از انسان که اترکشنش زیاد باشه ذهانت لیولش او قدر بال باشه او قدر از دل تو کست گب ده که انسان کست دل شد نخواهی قدر انسان گب ده اونا کست صرف قدم زنا کست عاشقم زنا شنه گرفتارم زنا شنه و قدم زنا هی کست توبال شنه ضرورت دیگه انسانیت نشته و این تر کست امکان معدوم شدوی نسل انسانی است مو درو امروز مردم کست درو ترس مخوره که پورا نسل انسانیت کست درو از غول گم شنه مو درو چیز سوچنی مردم از مو بریزی که تیار شنه چیزار سوچ کنه خو این مسائل کست مادنی قد ولاتای از مو قد از مو اگر د جنریشن از مو نشنه د جنریشن ولاتای ضرور مای اگر د جنریشن ولاتایم نه د زوکه د یک نسل دیگه ضرور مای مردم بریزی که این چیزار سوچ کنه خو مو بریزی چیکار کنی که مثلا کست می چیزی امی انستیتیوشن آرسی کست ام انستیتیوشن فامیلی د جای بومنه مردم بچای مکست آرسی کنه رجحان از طرف آرسی باشه دخترو کست رجحانش طرف اولاد باشه ایتناش نه که مثلا کست ما چرک میالی ما انگلیزار کست یک دفعه نه دو دفعه نه ما بارها کست وش کدم آجای باکولش کست زاری نه پیش دختر خوای کیش پیش دختر درو زاری نه که تو اولاد کنی آجیگو باکولش کست چیزا مگه مو هیچ خواهش نداره صرف می دختر مو یا می نوسه مو اولاد کنه اولاد نمیخواد مثلا کست گلوگز نه کست اولاد نمیخواد درو کست
خب خود مطلب تو سیم جنریشن که تبالی ربات نمادن تبالی او چیزا که نمادن امیال که درو چیز هم خو اینی مسئله مسائل است اینا که مردم از مو که دغه چیز منده که او یار که اینجی که یگو که اینجی دانس کرد منم خو مطلب هر کس اظهار خوشی داره اظهار چیز داره ما خلاف دانس نیستم لیکن خلاف بهایی هستم البته لیکن خود بیشنی مسئله مسائل که بیشنو تر سوچ کنی که ارموت ثقافت هم کنی چیزی هم کنی لیکن از زو که پیش دیگه مسائل هم است این مسائلی که امروز ما در سر شجر و بحث منی این اصل مسائل نیه اصل مسائل صبایی نیست که دختروش میج نخایه که عرصی کنه بچهش می نخایه که عرصی کنه و اگر عرصی کنه اونا نخایه اولاد کنه باز اونجا شما چیکارن آیا شما دوباره از سوچ کردین دوباره از پلان دارین دوباره از چیز تیاری دارین اینی که یک دعوت فکر است که مثلا این ثقافتی جنگایی که ما امروز منی او که در اون اتنشن از مورد توجه مردمای از مورد خاص طور پر نوجوان نسل از مورد و خاص طور پر مردمایی که خیرخواه است مردمایی که واقعا غور فکر میخوای گو کار کنه توجه از ناره انرژی از ناره ریسورسز از ناره از بلی اصل مسائل که پس کده اینار که د زو مسائل مبره که او مسائل از 1400 سال است که بوده و جاری بوده و آینده هم که یمشه و این حل شده نه حل شده نیست اگر این حل شد در ایران و ملک است حل شد اونجا هم که امروز ما از سردار باقری که مطلب چیف اف آرمی استاف است امروز در گوش میکنیم امروز نه بیانیش است کونم که است نیست که میگه یار مو مردم را نمیتونی د معاشره از مو چنج میشه و دزی چنج شدو که است مو نمیتونی مردم را قد باتون میگه د فارسی باتون میگه که است د انگلیسی بیٹن میگه مطلب قد چوب که است تو د زور چوب نمیتونی مردم را مجبور کنی که مردم که است مطابق ثقافتی که تو میخوای مطابق کلچری که تو میخوای مطابق از کس رفتار کنه معاشره از مو چنج میشه مو نمیتونه د زور ډنډه که است مردم را نگاه کنی چنج که د زور ډنډه مو روگ نمیتونه این گپ از منی است گپ امزو ملک است که مو مردم چیزن خو این ملک که او خو که دست حکومت طاقت کټ علما دارن انستیتوشن دارن تمام چیز که دارن اونایی که مو که است میخوای تا انقلاب از مو د انقلاب امام مهدی بر اونا که است درو پس پام شه مردم از مو که نه حکومت دیگر شه نه انستیتوشن دارن نه اختیار دارن و انواع و اقسام مسائل که است گرفتار است مو خود چیزا که است مو بری د چی چیزا که است مو وقت است مطلب ما شما لازمی نیست شما خود از ما اگری کنید ما خبر هستم نگولک دوستا که است تا هنوز که است خوش ما کردم ثقافتی جنگا که است جاری بمونه ما خبر هستم ریزن چم ما دارم مفهم سرمم خلاص میشه شما بار ریزن چم که است گفتم که میخواد که مردم دوپامین والا که است شورت ترم والا که است چیزا میخواد اصل مسائل سوچ و فکر کدوم میخواد کی پیسه میخواد کسم بریزو چیزا راضی نه این چیزا فری هم است مفت هم است اینستنتلی مردم که است یک تم مونه خب به هر حال دیگه ما مطلب اگر شما یگو تجویز دارین یگو سوال دارین تنقید دارین مثال طور پر که است یگو بهتر خیال دارین از ما برسن ما که است خوشحال میشم جهان تشکر